چرا iOS 26 برام نیومده؟ داستان نسخه بتا iOS 26 چیه؟ چطور باید اصلا نسخه بتا نصب کنیم؟ نصب بکنیم یا نه؟ رو چه گوشیایی نصب میشه و نسخه رسمی iOS 26 کی میاد؟ جواب همه این سوالا رو تو این ویدیو بهتون دادم. رفقا سلام. همونطور که میدونید خرداد ماه تو مراسم WWDC 25 اپل iOS 26 رسما رونمایی شد. همون شب اولین نسخه دیولپر بتاش اومد. قبل از اینکه بهتون بگم داستان این نسخه بتا چیه، باید بهتون بگم نسخه رسمی iOS 26 آخر شهریور ماه بعد از مراسم رونمایی آیفون‌های جدید میاد و به خاطر اینه که شما الان وقتی میرید توی سیتینگز، جنرال و سافر آپدیت، آخرین نسخه‌ای که میبینید نسخه های iOS 18 همچنان، یعنی iOS 18.6 رو احتمالاً دارید آپدیتش رو میبینید و هنوز اصلا آپدیت iOS 26 رو نمیبینید چون نسخه رسمیش نیومده. داستان نسخه های بتا چیه؟ ببینید تو دنیای برنامه نویسی هر زمانی که میخوان یه اپ جدید بدن بیرون، قبل از نسخه نهایی یه نسخه آزمایشی یا همون بتا میدن بیرون تا عیب و ایراده اون نرم افزار پیدا بشه. توی iOS هم به همین شکل هست. اپل قبل از نسخه رسمی که قرار آخر شهریور بیاد 2 تا نسخه آزمایشی یا بتا میده بیرون. اولین نسخه‌ای که میاد همون شب مراسم تو خرداد ماه اومد، اولین نسخه دیولپر بتاست. دیولپر بتا یه نسخه‌ایه که برای برنامه نویسا میاد بیرون که برنامه نویسا بیان اپ‌های خودشون رو با این iOS جدید سازگار کنن و مشکلی نداشته باشه که شهریور که نسخه رسمی اومد اپ‌هاشون با این سیستم عامل جدید آماده باشه. خب قطعاً اولین نسخه آزمایشی پر از ایراد و باگ و روی باتری و قطعات مختلف گوشی تاثیر میذاره. پس اولین توصیه‌ای که دارم، هیچ وقت توصیه نمی‌کنم نسخه های آزمایشی رو نصب کنید. حداقل اینه که نسخه های اولیه دیولپر بتا رو به هیچ وجه نصب نکنید، پر از باگه. الان 4 تا نسخه بتا از دیولپر بتا اومده، یعنی آخرین آپدیتی که داریم 4مین بتا دیولپر بتا iOS 26 و چند شب پیش اولین نسخه پابلیک بتا اومد. پابلیک بتا داستانش یه نسخه عمومی تره از این نسخه آزمایشی iOS 26 که عموم مردم هم بیان اینو نصب کنن، تست کنن و اگر ایرادی دیدن از طریق اپ فیدبک برن اون رو به اپل گزارش کنن که روی نسخه رسمی باگ ها برطرف بشه. خب طبیعتا پابلیک بتا خیلی بهتر از دیولپر بتا. چرا؟ چون 4 تا نسخه الان از دیولپر بتا اومده. تو این مدت خیلی از باگ ها رفع شده، ایراداش برطرف شده و مشکلات طبیعتا رفع شده و الان که پابلیک بتا اومده خیلی از اون مشکلات نسخه اولیه دیولپر بتا رو نداره. پس اگر مشتاقید که نصب بکنید قبل از شهریور که حالا نسخه رسمی میاد، پابلیک بتا خیلی گزینه بهتریه. معمولا هم نسخه کم ایرادتر و کم باگتریه که میتونید حالا نصبش بکنید. باز هم من همین پابلیک بتا رو هم توصیه به نصب ندارم چون قطعا همین هم ایرادایی داره و قطعات مختلف گوشیتون رو تحت تاثیر قرار میده. بزرگترینش نشم همون باتریه دیگه. خب مصرف باتریتون بیشتر میشه و یه سری ایرادا داره، کلا روی پرفورمنس قطعات مختلف گوشیتون تاثیر میذاره. ولی خب پابلیک بتا در کل خیلی بهتر از دیولپر بتا. باگ هایی که داره، مثلا دوستان سوال میکنن، ببینید من روی دیولپر بتا روی کیبوردم مثلا توی تلگرام و اینستاگرام باگ داشتم، باگای عجیب غریب خیلی اذیت میکرد. مثلا روی اینستاگرام استوریای من سیاه بود، 2-3 تا استوری میرفتم جلو دوباره برمیگشتم عقب دوباره سیاه بود، دوباره 2-3 تا استوری میرفتم جلو برمیگشتم عقب استوری درست میشد. خب این باگا اذیت میکنه دیگه. شما روزمره میخوای استفاده کنی، همین باگای خورده ریز اذیتت میکنه و چاره ای نداری. وقتی نصب کردی دیگه باید صبر کنی آپدیت بعدی بیاد این باگا برطرف بشه، یا مثلا اینستاگرام یا آپدیتی بده شاید اینا برطرف شه. که الان من پابلیک بتا رو 2 شبه دارم تست میکنم، خیلی بهتر از دیولپر بتاست و خیلی از این مشکل ها حل شده. حالا چطور باید اصلا این نسخه پابلیک بتا رو نصب کنیم؟ من یه اسکرین رکورد روشن میکنم. الان شما وقتی که میرید توی سیتینگز، جنرال و سافر آپدیت، اینجا خب طبیعتا آخرین نسخه آپدیت iOS 18 رو میبینید. برای اینکه این بتا آپدیت مثل مال من اینجا برای شما بیاد، برای 2 تاش بهتون میگم. برای دیولپر بتا وارد سافاری میشید، میرید تو این سایت developer.apple.com.
از این بالا منو رو میزنید و باید وارد اکانت بشید. با اپل آیدیتون لاگین میکنید. همین، فقط با اپل آیدیتون لاگین بکنید و دیگه نسخه های دیولوپر بتا برای شما میاد و میتونید نسخه های دیولوپر بتا رو هم ببینید. میبینید اینجا اومده، فقط کافیه من اپل آیدی وارد بکنم و لاگین بکنم. برای پابلیک بتا هم وارد این سایت میشید beta.apple.com و خیلی راحت اینجا میبینید یه ساین اپ داره. ساین اپ رو میزنید، با اپل آیدیتون و پسوردتون ساین اپ میکنید و مجددا لاگین میکنید. این دوتا کار رو که بکنید، حالا هر کدومش که خواستید، اگه دیولپر بتا میخواید توی developer.apple.com، پابلیک بتا میخواید beta.apple.com، هر چیزی کامنت بذاری آدرس این دوتا سایت رو اتوماتیک تو دایرکت برات میفرستم. بعد از اون میای تو بتا آپدیت، میبینید من الان دوتا بتا دارم، یه iOS 26 پابلیک بتا دارم، یه iOS 26 دیولپر بتا دارم که من گذاشتم روی پابلیک بتا. اینجا آخرین نسخه پابلیک بتا اولیش که اومده بود رو نصب کردم و میبینید الان من روی iOS 26 پابلیک بتا هستم که نصب کردم. هر کدوم رو خواستید تیکش رو میذارید رو اون انتخاب میکنید و به راحت‌ترین شکل ممکن اینجا براتون میاد و نصبش میکنید. حالا یه سری از دوستان سوال میکنن بعد از این که ما اومدیم مثلا بتا نصب کردیم، نسخه رسمی اومد، چجوری میریم رو نسخه رسمی؟ خیلی راحت، میاد رو همین بخش بتا آپدیتس میذارید رو آف. اینو رو آف بذارید، وقتی که آخر شهریور نسخه رسمی اومد، وقتی که برگردید این صفحه آپدیت کنید، نسخه رسمی برای شما نمایش داده میشه و خیلی راحت دیگه میتونید نسخه رسمی رو آپدیت کنید و به همین راحتی از روی بتا میرید رو نسخه رسمی و اون هم نصب میشه. پس مشکل خاصی نداره، هم نصب کردنش خیلی ساده است با همین دو مرحله‌ای که دیدید. چون خیلی از دوستان سوال میکردن تو دایرکت از من چرا برای ما نیومده iOS 26، علتش اینه که نسخه رسمی نیومده. شما باید این بتا رو فعال بکنید تا برید روی یکی از این نسخه های بتا و بتونید iOS 26 رو دریافت و نصب بکنید. و فکر میکنم سوال دیگه ای باقی نمونده باشه. اگر هر سوالی دارید تو کامنت ها بپرسید، حتما جواب میدم و این سایت ها هم که بهتون گفتم هرچی کامنت بذارید لینکش رو براتون میفرستم. اونجا هم یه توضیح دادم بهتون که چطور باید این مراحل رو انجام بدید. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. برای همه دوستان آیفونیت بفرست، حتما ما رو سابسکرایب کن تا آموزش بعدی ما رو هم ببینید.